بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، در جمله عبادات ما و شما خواندیم که اصلا عبادات که از 6 قسم است. نه؟ اولش عبادات فکری، دومش عبادات قلبی، سومش زبانی، چهارمش بدنی، پنجمش و ششمش قانونی. فکری، قلبی، زبانی، بدنی، مالی و قانونی. ما و شما عبادت های فکری را خواندیم، بعد از او شروع کردیم در عبادت های قلبی. عبادت های قلبی را هم در قرآن عظیم الشان گفتیم، آیات زیادی آمده که در قسمت عبادت های قلبی هست. عبادت های قلبی اولش نیت، توحید در نیت، دومش توحید در اخلاص، سومش توحید در صدق و راستی، چهارمش توحید در محبت و دوست داشتن الله، پنجمش توحید در خوف، ششمش توحید در خشوع، هفتمش توحید در خشیت، هشتمش توحید در رهبت. امروز خشیت و رهبت هم میخوانیم ان شاء الله تعالی. اگر از خشیت خلاص شدیم رهبت هم میخوانیم، اگر نشدیم خشیت هم میخوانیم، باز رهبتش بعدن. خب خشیت چی را میگن؟ خشیت اینا علما میگن که خشیت هم به معنای ترس و خوف است. به معنای ترس و خوف است. در اصطلاح علما چه قسمی را تعریف میکنن؟ میگن وقتی که ما در قرآن عظیم الشان تحقیق کردیم، در احادیث شریف تحقیق کردیم، خشیت خوف است که به امرای تعظیم یک جای باشه. الخشیت خوف یشوبه تعظیم. حق خوف ده چه ورسره تعظیم همی. علامه راغب چی میگه؟ میگه الخشیت هی خوف یشوبه تعظیم و اکثر ما یکون ذلك عن علم. زیادتر میگه همین خشیت که میباشه ای از علم میباشه. پس فرق بین خوف و خشیت چی شد؟ خوف عام مردم میداشته باشن، کل مردم از الله میترسن، لکن خشیت مخصوص علما میباشه. انما یخشى الله من عباده العلماء. یعنی خشیت که است او باز زیادتر مخصوص چی می باشه؟ علما می باشه. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنهما چی میگه؟ میگه لیس العلم من کثرت الحدیث. میگه علمی نیست که آدم زیاد سخن بگوید، ولکن العلم من الخشیه. عالم کسی است که خشیت داشته باشه، قلباً با الله متعال از الله بترسه و عظمت از او در قلبش جای داشته باشه. عالم دیگه چی میگه؟ میگه والخشیت متضمنه للرجاء. خشیت توحیدی او است که به همراه رجا و امید یک جای باشه. از این خاطر الله متعال میگه که فلا تخشوهم واخشونی. از دیگرها خشیت نداشته باشین، از ما بترسین. خب آل خشیت چند قسم است؟ خشیت 3 قسم است، 3 بخش داره. آل میم سر خشیت و ترسی که از الله متعال می باشه. این چند قسم است؟ بازو 2 بخش داره. یکی خشیت و توحیدی هست، دومش چی است؟ خشیت از عدالت الهی. خشیت اعتقادی توحیدی کدام یکی هست؟ او خشیت است که انسان در قلبش ترس از الله باشه، لکن به همراه محبت، خوف، رجا و تعظیم یک جای باشه. یعنی انسان هم از الله بترسه، لکن ترسش مثل ترس از مخلوقات نباشه. انسان مثلا از شیر میترسه، لکن محبت به امرایش نداره. اما خشیتی که عبادت است که هم از الله میترسی و هم به امرای از او محبت داری و هم عظمت از او در قلبت است و هم امیدواری به رحمت از او می داشته باشی. این یک خوف است. از این خاطر ای در قلب انسان یک نوع اطمینان و آرامش ایجاد میکنه. الله متعال میگه که انما یعمر مساجد الله. قاری صاحبی را بخوانین، سوره توبه آیت 18.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اینجا الله متعال میگه که انما یعمر مساجد الله، یقینا اعمار میکنه، میسازه مساجد الله، مسجدای الله را. کی میسازه او را؟ من کسی میسازه که آمن بالله، ایمان به الله داشته باشه. یعنی اگر کسی ایمان به الله نداشته باشه، از نگاه فیزیکی مسجد بسازه، برای هیچ منفعت نمیکنه. بعضی کساس مسجد از نگاه فیزیکی میسازه، مرکز فاتحه خوانی و مرکز ای که مثلا فلانی قوم مسجد ساخت، ما باید بزد از مسجد بسازیم. اینجا الله متعال میگه که انما یعمر مساجد الله، یقینا آباد میکنه مسجدهای الله را. کی؟ من کسانی که آمن ایمان داشته باشند بالله، به الله متعال، و الیوم الاخر، و ایمان داشته باشه به روز آخرت، و اقام الصلاه، و نماز برپا کنه، و آت الزکا، و زکات مال خدا بده، ولم یخش الا الله، و قلبا نترسه بغیر از کی بترسه؟ الله. یعنی از هیچ کسی نترسه. یعنی امو خوف سری را میگن، خوف سری که در قلب میباشه، پنهان است، ما رو دیدن نمیتونیم. او چه قسم است خوف سری؟ که با محبت و با عظمت و با امیدواری چی می باشه؟ یک جا می باشه. یکی از علما چی میگه؟ میگه فمن شرط الایمان اخلاص الخوف لله. یکی از علمای عقیده میگه از شرط ایمان چی است؟ اخلاص الخوف من الله تعالی، که تو خوفت مخلصانه بر الله باشه. كذلك من شرط الایمان، میگه از شرط ایمان امی قسم که خوف از الله هست، اخلاص الخشیت من الله سبحانه و تعالی، که خشیت هم هست الله داشته باشی. عن عائشه رضی الله عنها، عائشه رضی الله عنها ام المؤمنین رضی الله عنها میگه رجلا جاء الى النبی صلی الله علیه و سلم، یک شخص آمد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم، یستفتیه، از رسول الله صلی الله علیه و سلم فتوا میخواست، یعنی سوال داشت جواب از او میخواست. و هی تسمع من وراء الحجاب، ام المؤمنین میگه پای از اینا را از پشت حجاب میشنیدم. یعنی امهات المؤمنین با وجود از اینکه مادرای مؤمنان بودن، باز هم کت مؤمنا از پشت حجاب گپ میزدن یا صدایشان هم بشنیدن. فقال، میگه این شخص گفت که یا رسول، ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، تدریکنی الصلاة و انا جنب، میگه وقت نماز میشه در حالی که من جنابت دارم. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم و انا تدریکنی الصلاة و انا جنب، از ما میقسم میشه وقت نماز میشه و من در حالت جنابت میباشم. انسان است، یک حالت عادی است برش رخ میده. این شخص گفت فقال تدریکنی الصلاة و انا جنب فاصوم، میگه اینجا کدام نماز برش منظورش است؟ میگه منظور از شخصی است که مثلا یک نفر شب خواب میکنه، یک وقت آذان صبح داده میشه و این سحری نخسته، وقتی که بیدار میشه که در حال جنابت است. حالا میگه اینمی وقتی که وقت نماز صبح داخل شد و من در حالت جنابت هستم، افاصوم، آیا من روزه بگیرم؟ یعنی منظورش از آدمی که جنوب باشه میتونه روزه را شروع کنه. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم و انا تدرکنی الصلاة و انا جنوب فاصوم، من هم آذان داده میشه بعضی اوقات در حالت جنابت میباشم، وقتی که خیستم روزه خود شروع میکنم. روزه را به جنابت چی؟ یعنی منظورش چی است؟ که این مانع روزه گرفتن نمیشه. فقال، میگه این شخص گفت لست مثلنا یا رسول الله، تو خود مثل ما واره نیستی رسول الله صلی الله علیه و سلم. قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك و ما تأخر، تو خود کسی هستی که الله متعال گناههای قبلی و بعدی ترا کلش بخشیده.
فقال، میگه رسول الله صلی الله علیه و گفت والله قسم به الله هست اینی لارجو ان اکون اخشاکم لله، میگه من امیدوار هستم که از شما کده خشیت و ترس من از الله چی باشه؟ بیشتر باشه. و اعلمکم بما اتقی، و من بسیار از شما کده عالمتر باشم به آن چیزی که ما تقوا میکنم. یعنی ما باید از شما کده تقوایم بیشتر باشه. یعنی مانند نیست که اگر مرا الله معاف کرده ما باز تقوا نکنم یا ما خشیت نداشته باشم. در قسمت خشیت آیات زیادی آمده که اینمی خشیت چی هست؟ خشیت توحیدی هست. پس هر انسان مؤمن موحد قلباً در قلب خود از الله ترس می داشته باشه و اینمی عبادت قلبی هست. الله متعال در بسیار آیات قرآن میگه که فلا تخشوا الناس واخشونی، شما از مردم نترسین و اخشونی و از من بترسین. سوره مائده آیت 44. در آیت دیگه که آمده هست دو هم الله متعال میگه فلا تخشوهم واخشونی، از دیگران نترسین فقط از ما بترسین. سوره مائده آیت 3. در آیت دیگه هم الله متعال میگه والذین یصلون ما امر الله به ان یوصل و یخشون ربهم و یخافون سوء الحساب. سوره رعد آیت 21 است. اینی کلش خشیت توحیدی رو بیان میکنه. بخواین قاری صاحب سوره طه آیت اول. طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. طه از حروف مقطعات است. ما معنایش نمیفهمیم. الله اعلم بمراده. الله معنای زیر خوبتر میفهمه. الله متعال میگه که ما انزلنا، ما نازل نکردیم قرآن عظیم شان بالای تو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم لتشقى، تا که تو در شقاوت یا در رنج بیفتی. این قرآن عظیم شان بر از این نیست که تو در رنج بیفتی، بلکه قرآن عظیم شان بر از این نازل شده که سعادت دنیا و آخرت بر شما چی کنه؟ حاصل کنه، نصیب کنه. برای چی خیلی نازل شده یا پاک پروردگارا؟ الا تذکرتن. این قرآن عظیم شان که است یک پند است، یک ذکر است، به یاد دادن است. برای کی؟ لمن، برای کسایی که یخشا اینا قلبا از الله میترسن. پس بر انسان هایی که از الله میترسن، به الله محبت دارن، با الله امید دارن، این قرآن عظیم شان بر از اینا یاد هست، بر از اینا سعادت است و خوشبختی است. این قرآن عظیم شان از کجا نازل شده؟ میگه تنزیلا نازل شده هست ممن خلق الارض والسماوات العلی. این قرآن عظیم شان کتاب او ذات هست که آسمان ها و زمین خلق کرده. خلق الارض، زمین خلق کرده، و السماوات العلی، و آسمان های عالی و بلنده. اینجا ما شما دیدیم که چی شد؟ کلمه یخشا، ترس برای چی آمده؟ این ترس توحیدی هست، یعنی کسی که به وحدانیت الله باور داره و قلباً با الله هست و فقط از الله میترسن. دوم قسمش کدام خوف است؟ این قسم دومش خوفی است که از عدالت الهی انسان چی میکنه؟ میترسن. الله متعال میگه که در سوره المؤمنون، در سوره المؤمنون آیت 57 ان الذين هم من خشیت ربهم
مشفقون. ان الذين یقینا کسانی که هم ایشان من خشیت ربهم از ترس الله، از خشیت پروردگار خود مشفقون چی دارن؟ در هراس و ترس هستند. در آیت دیگه در سوره انبیاء آیت 28 در اونجا هم الله متعال میگه که و هم من خشیته مشفقون. اینجا هم امو ترسی را گرفته که انسان از عدالت الهی میترسه. امام بخاری رحمت الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و سلم این خشیت چه قسم معرفی میکنه؟ امام بخاری رحمت الله علیه در حدیث 6308 روایت میکنه عن الحارث ابن سوید. حارث ابن سوید رضی الله تعالی عنه میگه که حدثنا عبدالله عن النبی صلی الله علیه و سلم. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم امی خشیتی که انسان از عدالت الهی میترسه. یعنی چه قسم رسول الله صلی بیان کرده؟ میگه ان المؤمن یرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل. فرق بین مؤمن و فاجر چی هست؟ انسان مؤمن میگه قلبش چه قسم یک قلب داره؟ چه قسم یک عادت می داشته باشه؟ میگه انسان مؤمن وقتی یک گناهی از پیش ازی میشه ولو گناهی بسیار کوچک باشه، یک گناهی بسیار صغیره باشه، میگه امی گناه صغیره خدا تو احساس میکنم مثل که فعلا مد زیر یک بار کلان مثل یک کوه زیر یک کوه قرار داشته باشه. من به اندازه یک کوه گناه خدا بلند احساس میکنه که من اشتباه کردم. یعنی انسان به طرف گناه سیل نکنه که گناه کبیره است یا صغیره هست، به طرف ازی سیل کنه که مخالفت کدام ذاتی را میکنه ولو یک گناه صغیره هم باشه، چون در اون مخالفت حکم الله هست. اینمی به اندازه کوه به قلب مسلمان به نظر مؤمن امی قسم معلوم میشه. و رسول الله صلی الله علیه و که ان المؤمن یرى ذنوبه، انسان مؤمن گناه های خدا میبینه که انه قاعد تحت جبل. ات فکر میکنه که مد زیر یک کو نشستیم، یخاف ان یقع علیه، میترسه که همین کو در فرق ما خطا نخوره. بلرزد کوه گر او را ببیند، ز هیبت جایگاه بینمازان. فهمیدین؟ کوه هم وقتی که جایگاه همون جایی که بینماز شیشتم را که سیل میکنه کوه هم در لرزه مییم. انسان مسلمان، انسان مؤمن، انسانی که خشیت داره این گناه کوچک خود مثل یک کوه میبینه، مثل یک کوه در بالای سر ازی باشه. چقدر خطرناک است. میگه والا چی یک اشتباه کردم، غلطی کردم. و این الفاجر، انسان فاجر چی عادت داره؟ انسان بیدین یرى ذنوبه كذباب مر على انفه، او را مثل یک پشه میبینه که در سر بینیش شیشته بود و تیر شد. یک گناهگار کردم این قاعده پشه. او هم گناه خدا مثل چی میبینه؟ مثل یک پشه که در سر بینیش شیشته باشه. پس این فرق است بین مؤمن و بین فاجر. فرق مؤمن و فرق فاجر چیست؟ چرا مؤمن که است در قلبش خشیت الله هست، ترس الله هست، از عدالت الهی میترسه. هر قدر عبادت کرده باشه بازم اگر یک گناه کوچک میکنه و گناه خدا به اندازه کوه حساب میکنه. اما انسان فاجر بیدین چون تحت قلبش در تسلیم شیطان ساخته قلب خدا و شیطان برش راه را پیدا میکنه و شیطان برش میگه که باز میخیزه میگه که او برادر گویند خوردن می در این شهر حرام است. این مردم میگه که شراب خوردن حرام است. آن چیز که حلال است در این شهر کدام است؟ چی حلال است؟ برای خود دلیل پیدا میکنه. انسان مسلمان وقتی که اون کار گناه را در یک جایی که میبینه، مثلا یک جوان دیندار از دید که 4 نفر جوانا انسانهای بیدین شیشتن لدو میکنن یا قطعه بازی میکنن یا کرامبول میکنن، فهمیدین؟ این همین چیزا را که می دید از این پیششان تیر میشه، فرار میکنه. اما انسان بیدین که از 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت وقت خود ضایع کرده باز میخیزه برش عادی که هیچ کار نکرده باشه. پس انسان باید خودش خود مقایسه کنه که من فاجر و فاسق و بیدین هستم، گناه ها در مقابل گناه ها بی تفاوت هستم، و یا ای که
اگر یک اشتباهی اندکی از ما شود او را به اندازه کوه احساس کرده و بسیار میترسه که اگر در روز قیامت الله مرا محاسبه کنه و محاسبه هم میکنه. چیست؟ الذين يخشون ربهم بالغیب و هم من الساعة مشفقون. انسان های مؤمن چی هستند؟ از الله غیبا میترسن و از عذاب روز قیامت چی هستند؟ در هراس و ترس هستند. الله متعال در سوره لقمان آیت 33 يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. یا ایها الناس اتقوا ربکم. الله متعال میگه این مردم اتقوا بترسین ربکم از ربتان واخشوا و همچنان بترسین یوما از اون روزی که لا یجزی والد عن ولده که اونچه بکار نمیایه یا منفعت رسانده نمیتونه والدون هیچ پدر عن ولدی از فرزندش. سعی کنین بعضی کسا میگه من پدرم آقا صاحب است، پدرم عالم است، پدرم مولوی هست، پدرم شیخ الحدیث است. الله متعال میگه روز قیامت که هست پدر به فرزند خود هیچ چیز کرده نمیتونه. لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا. در روز قیامت فرزند هم برای پدر خود هیچ کاری کرده نمیتونه. ان وعد الله حق. وعده الله کسی حق است. فلا تغرنکم الحیات الدنیا. پس شما را مغرور نسازه، شما را فریب نده زندگی دنیا. احتیاط کنین که در زندگی دنیا فریب نخورین. 20 سال پیش کسایی را ما دیده بودیم که در اوج قدرت و پیسه و مال و امکانات سیل میکردیم، میگفت اوه توی رسای کن. اما شخص امروز سیل میکنی زیر کوتاه خاک است. قبرش هم که سیل کنی دمی جای دفنش کرد صبحکی بری که سر قبرش 40 تا حیوانات تاوالا میشن. یک وقتی که تو در راه میرفت سیل میکردی که اگر پیرانش یا یخنش کمه که چی میبود دیگه نفرهای خود بیاب میکرد که کالای ما چطور سر پیش بینی ما یک پشته دیگه شیشته نمیتونه. این حال بسیاری کساست که زندگی دنیا موتر دیگه که میرفت که سیل میکرد از او کده دیگه موتر لکس نباشه، باید از برای من لکس ترین موتر استایل دیگه از او کده دریشی لکس. اما خبر نداره که آخری استایل که انسان میپوشه کفن است. آخرین لباس چی است؟ کفن است. اما جای بسیار لکسه که خانه که دو داخل شوی باز پس نبرای قبر است. اینال الله متعال میگه فلا تغرنکم الحیات الدنیا. زندگی دنیا شما را مغرور نسازه. شما آدم هستی نه؟ چرا آدم هستی؟ به خاطر از این آدم هستی که اول الف واره می باشی. صحیح نه؟ اول چی واره می باشی؟ الف واره تو بالا می باشی، یک تا مت استایل داره که تو مد واره. کاکلا که میخواستی باز یگان دفعه تو کاکلا خدا باز که سر خوبن باز کار کنیم. اول الف واره می باشی. باز 40 سال بعد که سایلت کنیم دال واره قات میشی. باز 40 سال بعد دیگه میم واره. این کل زندگی تو چل است. دی 40 الف وارستی، 40 سال بعد دال وارستی، 40 سال بعد دیگه باز چی هستی؟ میم وارستی. یا مرده هستی یا در حکم مرده. سیف میشدن دیگه. پس بسیاری کساست که زندگی دنیا او را آنقدر مغرور ساخته که نماز الله را درست نمیخوانه و در روز قیامت باز دیگه اونجا 50,000 سال که در میدان حشر ماند باز میگه او یا لیتنی یا لیتنی یا لیتنی. کاش که ولا یغرنکم
و شما را مغرور نسازه و فریب ندهد بالله درباره الله الغرور و مکرهای شیطان بسیار انسان چی میسازن؟ میبرد تو هنوز جوان هستی، از تو که قوی کس نیست، از تو که قدرتمند کس نیست، آل وقت است، باز یک وقت نماز خواندی، باز یک وقت عبادت خواد کردی، اما خبر نداره که یک دفعه سر انسان مرگ میآید. الله متعال میگه بترسین از عدالت روز قیامت. روز قیامت وقتی که ترازوی عدالت گذاشته شد، باز از هر کسی عادلانه پرسان میشه. بخش دوم که ما و شما اینجا خوانیم، بخش دوم چی است؟ خشیت از مخلوق است. خشیت از مخلوق چند قسم است؟ 3 قسم است. شرکی هست، حرام است و طبیعی هست. خشیت شرکی کدام یکی هست؟ خشیت شرکی همون است که از مخلوق در امور بترسی که در او قدرت نداره بغیر از الله. در چیزی که قدرت مخلوق نمیرسه از مخلوق بترسی. این خشیت از مخلوق میگه. الله متعال میگه فلا تخشوهم، از این بتها، از این قبرها، از این مخلوقات، از این طواغیت، از این نترسین. و این خوف سری میگن. در خوف سری شرک چه قسم است؟ میگه هو ان یخاف من غیر الله، میگه ای که از غیر الله بترسه، من وثن، از یک بت بترسه، او طاغوت، یا از یک سلطان ظالم بترسه که او ضد شریعت الله حکم میکنه، او میت، یا از یک کسی که فوت شده از او بترسه، او غائب من جن او انس، یا از چیز غایب از انسان یا از جنیات، ان یصیبه بما یکره، که او برش کدام مکروهی را ایجاد میکنه. او در غم جان خود است. از این خاطر میگه بت پرستا چی میگفتن؟ این ما شما در باب خوف هم خواندیم که قوم هود علیه السلام برای هود علیه السلام چی میگفت؟ ان نقول الا تراک بعض الهتنا بالسوء. اینا میگفت که تو را یعنی بتهای ما تو را یعنی چی کردن؟ به عذاب گرفتار کردن. حالا هم بسیاری کساست اینقدر میترسن، از یک کفتر میترسن. نام خدا مسلمان میمانه، میگه کفتر زیارت بکشی، این کفتر تو را میکشه. این کفتر در ربوبیت الله داخل کرد. خشیت به چی است؟ به کفتر. از کفتر میترسن، در حالی که کفتر بیچاره را اگر قرمام کنی و هیچ خبر نداره از جان خود چی گپ است. بیچاره نه. فرق بین از مرغای 200 روپیگی که اونجا در چیزا ماندگی است، ها، در جالیا که ماندگی است، در قفسا، ها، این الفرق بین از او بین از کفتر چی است؟ و هم یک مخلوق است و مخصوص، لکن از این میترسه، از اون نمیترسه. حتی قصابا رو که بگینی، قصاب الله کفتر، نه کفتر من نمیکشم. اینم ول برو یک دونه کفتر افی خود شاید شمشیره ببر پیش 100 قصاب، ها، اگه ایمانشان معلوم بکنی یکیش نمیکشن. فهمیدی؟ در حالی که مرغ چقدر کت است، مرغ کلنگی رو ببر عاجل برات میگه یک 20 بیت میکشم، اما این بیچاره به کلنگ است. این چی است؟ اینمی خشیت شرکی هست که از غیر الله همون قسم بترسی که تو از الله میترسی. حالا ما از الله میترسیم که اگر گناه کنیم یک دفعه غضب الله سر ما نازل میشه، مثل قوم لوط، قوم ثمود، قوم نوح علیه السلام. اینا را الله متعال اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اگر بخواد کسی هلاک کنه، کفتر میتونه که اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اینا اینی حکم الله که کن فیکون است. ایره به چی میتن؟ به یک پرنده میتن. مشرکین چی عادت داشتن؟ یک تعداد بزا و یک تعداد گوسفندا و گاو و شتر اعلام میدادن در منطقه. باز اگر میگه اگر ای گاو کس بکشه یا غرض بگیره، با سرزی عذاب نازل میشه. بتهای ما باز اینا را تباه میکنه. این مخصوص بتها هست. بازو گاوا و شترها هم تلندغر میگشتن. این جاهلیت کلاسیک بود، قدیم. جاهلیت معاصر که سیل کنی که یک نفر سیل کنی موترش بسیار لوکس است، لکن که تو موتر لوکس پیش یک گاو استاد است. برو نه بای، اگر از پیش از گاو تیر شوم یا آران کنم که گاو گوشه خودش قار شوه، موتر ما تکت میکنه. از این خاطر در هندوستان وقتی که بیری که یک دانه گاو که این سرک آمده کل قرار استاد از دیگه، او گاو دیگه هم تو سایل میکنه ای لو دگه کا خوب بازی تان خدا دینه ای لو دا
افسوس که کرامت شما را من می داشتم. ای فیضی نکتایی، ای فیضی دریشی، ای فیضی موتر 2018. این موترش 2018 است، عقلش از ابو جهل هم کده بتر است. یا الله، اللهم اینی اعوذ بک من قلب لا یخشى. یا الله به تو پناه میبرم. رسول الله صلی الله علیه و آله از قلبی که از الله نمیترسه. وقتی که از الله نترسیدی از کل مخلوقات میترسی، از کل دنیا. از الله که ترسیدی کل دنیا از تو میترسه. فهمیدی یا نه؟ کل دنیا از پیش تو میترسن. قسم دومش خشیت و ترس حرام است. این ترس حرام چی است که انسان میترسه؟ او چی است؟ ان یترک الانسان ما یجب علیه خوفا من بعض الناس. چرا این کار نمیکنیم؟ والا از مردم میترسم. بسیاری علما را ببینی مقتدیای خود در شرک مبتلا دی میبینه، از ترس مقتدیای خود چیز نمیگه. اگه بگویم باز مرا مردم میخیزن سرم نام میمانن. خیر سال سر رسول الله سم نام نمانده. تو از رسول الله سم که در رتبه بلند است. رسول الله صلی الله علیه و سلم تا 40 سالگی طیب میگفتن، طاهر میگفتن، صادق میگفتن، امین میگفتن. اینقدر مردم دوستش داشتن که بسیار زیاد بود. اما وقتی که دعوت توحید شروع کرد، باز گفتن ای کاذب است، ای دروغگوی است، ای ساحر است، ای جادوگر است. از خانه کشیدنش، لطش کردن، زدن، پیشانوش خون جریان پیدا کرد. این کلش به خاطر چیز شد؟ به خاطر توحید شد. حال ما از رسول الله صلی الله علیه و سلم که در رتبه ما زیادتر است، خیر است که یک 4 کلمه گفت. حال گپ بدم نمیگه. مرا تا بالا که ساحر نگفته. زیادی خارج بیای باز میگه وهابی. وهابی خوب است، یعنی تو بنده خوب وهاب هستی. چی معنی؟ یعنی الله خوب تو را تحفه داده. واقعا شما باید وهابی باشیم. چرا؟ وهاب به معنای او ذاتی که بسیار تحفه میته و بهترین تحفه الله عقیده هست. عقیده توحید است. از این خاطر هر کس که عقیده توحید خوبش داشت رو وهابی میگن. چرا؟ بهترین نعمت خود الله بر از او داده. بسیاری کسا به عقل از میگه پا خفه میشه. خوشحال شو. خوشحال شو. کاش که الله متعال بر ما این تحفه را در دنیا عقیده سالمه بده و امو ذات وهاب در آخرت جنت نصیب ما کنه. در دنیا عقیده توحید است. حسنات الدنیا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه. یا الله بر ما حسنات دنیا را بده. حسنه دنیا اساس و بزرگی چی است؟ عقیده توحید است. چرا؟ کل چیز پشیمانی داره، عقیده توحید پشیمانی نداره. وقتی که عقیده توحید داشتی خلاص. منکر و نکیر هم که آمد اول در قبر چی پرسان میکنه؟ ملکان اسودان ازرقان، 2 تا ملائکه خوب و متسیاس یا خوب و چشمایشان هم سبز ترساننده. تو هم دیگه بین قبر هستی بخی بشی. وقتی که ششتی من ربک، کیست رب تو؟ آدمی که موحد است، ذات وهاب برش عقیده توحید دادن. او باز چی میگه در بین قبر؟ میگه ربی الله، الله رب ما هست. وقت زبانت کار میکنه که تو رب کی را میگه؟ رب خلق کننده. ما یا الله بغیر از الله کسی دیگری نمیم که خلق کرده. روزی دهنده ما الله هست، شفا دهنده ما الله هست. دختر برم داده کی داده؟ الله. بچه برم داده کی داده؟ الله. زندگی برم داده کی داده؟ الله. زندگی به دست کی است؟ به اختیار کی است؟ الله. مرگ ما کی وقتش تعیین میکنه؟ الله. تمام نعمت ها رو بر ما کی داده؟ الله. پس رب ما رب العالمین است. اما اگر کدام روزه که به نام کدام مخلوقه که کدام نظره که کرده باشی که بازی زبانت بند میشه. میخوایی بگی الله، باز توفیق در زبانش نمیه. چرا؟ شرک کرده دیگه. انسان موحد میگه ربی الله. چقدر سخت است. بسیاری کسا رب خود بت ساخته، رب خود قبر ساخته، رب خود زیارت ساخته، رب خود که زندگی و مرگ از او را تغییر میده یک پرنده را ساخته. بعضی کسا ربوبیت الله را به یک موره میده.
با یک مورگک این موره رو چرا گردنش تو که انداختی؟ میگه این باز حفظش میکنه از بلاهای رو نگاه میکنه. پس صفت ربوبیت الله را برای کی داد؟ به اونو مورگک داد. چه که بعضی کسا بسیار عادی چیز. رسول الله صلی الله علیه و آله میگه من علق تمیمتن، هر کسی در گردن خود مورگک اویزان کرد، چوبک اویزان کرد، سنگک اویزان کرد، صدفک اویزان کرد، تومارک اویزان کرد، به خاطر از اینکه من از بلاها نگاه بکنه، فقط اشرک، یقینا که اینمی چیزا را با الله در صفات شریک ساخته. باز در قبر جوابش میده، باز در قبر جوابش میده. و اگر ما نگوییم باز ما در قبر در روز آخرت مسئول می باشیم. چرا شما نگفتیم؟ اینا باز وقتی که برشان گفتیم باز این نفر فهمید اینا بسیاری کسا قبول نمیکنه. کس قبول نمیکنه، قبول میکنه یک منزله آباد نمیکنه ده منزله. باز خودش میفهمه روز دقیقه انما علیک البلاغ و علینا الهدی. تبلیغ کار پیغمبرا هست و هدایت کار الله هست. رسول الله صلی الله علیه و آله 24 ساعت میخواست که یا الله کاش که کاکای ما کلمه بخونه. الله برش گفته ای پیغمبر تو کسی را که دوست داشته باشی هدایت کرده نمیتونی، ولکن الله یهدی من یشاء. الله هر کسی که بخواست او را هدایت میکنه. از این خاطر بعد استماع نیست. این حالا باید وقتی که هر وقت دعوت میکردین در دعوت هر کس گفتان کس قبول نکرد هیچ وقت خفه نشین. فهمید یعنی؟ هیچ وقت خفه نشین. وقتی گفت قبول هم نکرد یک بوتل کوک هم بیار یک فانتا مانتا خفه نشدی گفت قبول نکرد. نه چرا؟ به خاطر اینکه در روز آخرت دست دیخن ما نمی باشه، دست ما باز دیخن تو می باشه. چرا باز انسان‌های بیدین خود در روز آخرت هم میگه ما خود جاهل بودیم، ها ما خود عذر به جهل داشتیم، حالا ما برشان میگیم که امی عذر بالجهل چی شود؟ ختم شود. امی گپه که شنید باز دیگه عذر مزر خلاص است. فهمیدی نه؟ امی درسای ما رو که کم کم بشنوه ان شاء الله عذر مزر چی است؟ خلاص. پس خوف حرام کدام یکی است که ان یترک الانسان ما یجب علیه، که انسان کاری که سرش واجب است فرض است او را ترک بکنه خوفا من بعض الناس فهذا محرم و هو شرک اصغر. علما میگن هم شرک است لکن این شرک اصغر است، این از دایره دین نمیکشه. صحیح است نه؟ لکن کسی که به خاطر یک مخلوق یک عمل نیک ترک میکنه از زنا کرده گناه خطرناک کرده. چرا؟ گناهی که چیزی که گناهش بسیار زیاد باشه با حضورش شرک میگن، لکن میگن شرک اکبر نیست. شرک چی است؟ اصغر است. دیندار است خو بیړی غرق ده، دیندار ده، دیندار است خو کشتیش غرق شده. چرا؟ خیفه چیز. الله متعال میگه سعی کنین شما مسلمان ها که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قسم عادت داشتن. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. الذين مسلمان های واقعی اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چی صفت داشتن؟ در غزوه خندق، او را غزوه خندق هم میگن و غزوه احزاب هم میگن. در غزوه احزاب کل ملت های کفری دست جمع شدن، کل ناتوی او وقت، یکی ناتوی او وقت بود یکی ناتوی آله هست. کافرای اعضای ناتوی قدیم به ضد رسول الله صلی الله علیه و سلم جمع شدن. باز جاسوسای خود روان کردن که شما برین بر ازوا بگوین که بترسین. الله متعال میگه که یا خود بنده های خاص الله بودن. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. الذين اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چه شخصیت هایی بودن؟ کسایی بودن که قال لهم گفت برشان الناس مردم ها ان الناس قد جمعوا لكم، مردم ها جمع شدن یقینا کلشان یک جای جمع شدن اجماع کردن که شما را نابود کنن.
فخشوهم، بترسین از اینها. این امی گپی از اونا و امی جمع شدن دشمنای الله بر از اینا چی تاثیر کرد؟ فزادهم ایمانا. الله میگه این مؤمن نترسیدن، ایمانشان چی شد؟ زیاد شد، قوی شد. وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. گفتن کافیست برای ما الله، بهترین محافظ و وکیل ما کی هست؟ الله. الله متعال میگه وقتی که این قسم ایمان داشتن، این قسم عقیده داشتن، این قسم غیرت داشتن، الله متعال میگه فانقلبوا بنعمت من الله و فضل. پس اینا برگشت کردن با چی؟ با نعمت الله. هم الله نعمت برشان داد و هم فضیلت برشان داد، مقام و منزلت داد. لم یمسسهم سوء، هیچ ضرر به یا نرسید، هیچ. واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظیم، یا متابعت کردن از رضایت الله و الله صاحب فضل بسیار بزرگ است. انما ذلكم الشیطان یخوف اولیاءه. او مردم احتیاط کنین، این شیطان است که دوستای خودم میترسانه. اگه دوستی با شیطان هم کنی در قلب تو ترس از مخلوق ایجاد میکنه. و یا هم بعض اوقات یخوف المؤمنین باولیائه. این قسم هم مفسر میگن که یعنی توسط دوستای خود شیطان مؤمنا را میترسانه که یا بسیار زوردار هستن، یا بسیار قوی هستن، یا بسیار شطور هستن. الله متعال چی میگه؟ فلا تخافوهم و خافون ان کنتم مؤمنین. پس از اینا نترسین. الله میگه فقط از ما بترسین اگر شما مؤمن هستین. ما قبلا هم خوانده بودیم نه؟ دیگه از جمله خوف حرام چی است؟ بسیاری وقتا در خوف حرام چی است؟ یک نفر اولاد خودم میکشه به خاطر چی؟ به خاطر فقر و تنگ دستی. ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق. الله متعال میگه که شما فرزندای تا را نکشین از ترس فقر و تنگ دستی. نحن نرزقهم. سکن که الله ضمیر جمع استعمال کرده، یعنی الله متعال چی میگه؟ میگه نحن، ما با قدرت خود، با عظمت خود، با جلال خود، با صفت رزاق بودن خود، نرزقهم، اونا را هم رزق میتیم، اولادایتانه، و ایاکم، و شما را هم. این قتلهم کان خطئا کبیرا. یقینا که قتل زنا چی است؟ اشتباهی بسیار بزرگ است، خطای بسیار بزرگ. سوره اسراء آیت 31. پس الله متعال ذات است که رزق روزی میده. و این شما بعضی اوقات ببینید بعضی بچهای جوان است، اگه دیده باشین نه، من خود ما وقتی که ازدواج نکرده بودیم بسیاری وقتا به نان چاشت ایران میبودیم، کال نان چاشت چی قسم بخوریم. هم مجرد رو کسل کنی بسیاری وقتا بیچاره در نان چاشت ایران مانده چی بخورم. صحیح. اما وقتی که ازدواج میکنه میره که در خانهش پلو باره است. فهمیدی؟ یعنی این چی هست؟ الله متعال اما اران کس که دندون دهد نون دهد. ایرانی ها یک مثال میگه، خب میگه هر کسی که دندان میته چی میته؟ نه. اگر توی تو رو وسیله میسازه، پدر هستی 5-6 تا اولاد داری، این پدر رزق از اون فقط در دست پدر رایش میکنه. اگر پدر نباشه در دست یک کس دیگه. متوجه هستی؟ پس الله متعال رزق. از این خاطر وقتی که تو پدر شدی بسیار لکس میشی. مجرد که باشی به یک نان خود احتیاج هستی. ازدواج کردی اولاد دار بودی با 3 وقته نان تضمین شدگی است. فهمیدی یا نه؟ این بچهای جوان که جا میگردن بسیاریش اگه پدرشون سرشان قار باشه حیران میمونه که نان چاش چطور کنیم. اولاد دارا که رفت که در تق تق کرد هنوزش که وقت دسترخوان او دست برش رسیده. پس الله متعال میگه نحنو، ما با قدرت و عظمت خود، نرزقهم، اونا را رزق میتیم، و ایاکم، هم شما را. این کار نکنین. پس این خوف چی است؟ حرام است.
قسم سوم خوف چی است؟ خشیت عادی و طبیعی است. خشیت عادی و طبیعی چی است؟ الخشیت من عدو او سبع او غیر ذلك فهذا ليس بمذموم. یعنی طبیعتا انسان از دشمن میترسه، از حیوانات درنده میترسه، از ظالم میترسه. پس این چی است؟ این خشیت طبیعی هست. و درباره از این هم مثلا آیات قرآن آمده است که موسی علیه السلام الله متعال میگه ولقد اوحینا الی موسی ان اسر بعبادی فاضرب لهم طریقا فی البحر یبسا لا تخاف درکا ولا تخشى. از پیش نترس. طبیعتا انسان وقتی که خود در بحر پرته میترسه، لکن الله میگه نترس، اینجا ما امرایت کمک میکنیم. بعضی اوقات خشیت طبیعی است، حتی مخلوقات طبیعت از الله میترسن. بخوان قاری صاحب سوره بقره آیت 74. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. اینال اینجا الله متعال میگه که ثم قست قلوبکم، بنی اسرائیل که الله متعال بر از اینا خلافت داده بود، بر از اینا قدرت داده بود، بر از اینا پیغمبران زیاد آمده بود، لکن قلبهای از اینا قاسی و سخت شد. من بعد ذلك، بعد از این، فهی کالحجارة او اشد قسوة، یعنی بعض اوقات قلبهای انسان ها مثل سنگ واره میگردن. او اشد قسوة، یا بعضی اوقات میگه حتی از سنگ کرده هم قلب انسان چی میشه؟ سخت‌تر میشه. و این من الحجارة، حتی ببین یکی تکوینی هست یکی تشریعی، یکی خلقت تکوینی است یکی احکام تشریعی است. در خلقت تکوینی که انسان خلق کرده، حتی همین سنگ ها هم که هستن کلشان تسلیم حکم الله هستند. کل مخلوقات تسلیم حکم الله هست. و این من الحجارة لما يتفجر منه الانهار، بعضی از سنگ ها هستن که از اینا انفجار میکنن. تو از بین سنگ یک دفعه انفجار میشه، جاری میشه، روان میشه، از او چی؟ الانهار، آب منفجر میشه. و این منها لما یشقق، بعضی از سنگ ها هست که شق میشن. فیخرج منه الماء، از اونمو سنگ سخت آب بسیار شیرین میبراین. و این منها، بعضی از سنگ های دیگه است که لما یهبط من خشیت الله، که از کوه بلند سقوط میکنه از ترس الله. این حاکمیت تکوینی الله میگه، به قدرت الله سنگ هاست که از کوه ها چی میشن؟ سقوط میکنن. ولی بعض انسان ها هست که قلبش قدر سخت شده که ای از الله نمیترسن. و ما الله بغافل عما تعملون، لکن الله غافل نیست از آن چیزی که شما عمل میکنین. یعنی تو فکر میکنی نماز نمیخوانی، الله بیخبر است. تو گناه میکنی، الله بیخبر است. اشتباه میکنی، الله بیخبر است. خدا فریب میتی، الله بیخبر است. الله از ذره ذره اعمال ما و شما با خبر است. لکن ذات رحمان الرحیم است، بر ما فرصت میده، میشه که یک روزی رجوع کنیم به طرف الله، اشتباهات خود ترک بکنیم. پس اینی خوف یا خشیت چی است؟ بخش سوم همین خشیت از وقوع یک حادثه هست. مثلا در سوره نساء آیت 9 الله متعال میگه ولیخشى الذین لو ترکوا من خلفهم ذریة ضعافا، یعنی شما از ضعیف بودن اعضای خانواده تان بترسین. این خشیت چی است؟ عادی هست که انسان باید بترسه. مثلا وقتی که اولاد دارین، مالتان رو بی جای نکنین که اولادایتان بعد از مرگ شما چی نشن؟ یعنی در سختی و فلیتقوا الله ولیقولوا قولا سدیدا، سخنای نیک بگوین. بعضی کسا هست نه که حق اولاد خدا ضایع میکنه، مال خدا بر مردم میبخشه یا بر هر کس دیگه میته، یک وقتی فوت میکنه اولادش هیچ چیز نداره. زیادی قسم خشیت ها هست. مثلا از خرابی تجارت بعضی کس ها میترسن،
اقوال علما درباره خشیت چی هست؟ عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه برای مسلمانان یک نصیحت داشت. نصیحت عمر رضی الله تعالی عنه چی بود؟ عمر رضی الله تعالی عنه برای مسلمان ها نصیحت میکرد و میگفت که لا تصحب الفجار. اگر تو شیار هستی امرای انسان های بیدین و گناهگار و کسی که فرمان الله را اطاعت نمیکنه، یکی فاسق است یکی فاجر. چی فرق است بین فاسق و فاجر؟ این عمر رضی الله عنه میگه امرای فاجران نباشین. فاسق کسی که یک دفعه یک گناه را میکنه، این فاسق است. صحیح است؟ اما اگر این گناه را تکرار کرده میره باز این چی میشه؟ فاجر میشه. یک دفعه سیگرت کشیدی فاسق هستی، اگر عادتت سیگرت است باز فاجر هستی. یک دفعه ریش خود کل کرد فاسق است، دوامدار کل میکنه فاجر میشه. یک دفعه مذاق میکنه، یک دفعه غیبت میکنه، فاسق است. عادتش شده ای فاجر است. عمر رضی الله عنه میگه با این انسان هایی که عادت دارن به معصیت امرا زیاد دوستی نکنین. چرا؟ میگه اگر دوستی کردی باز تو هم یاد میگیری از گناه از اون. با بدان کم نشین که بدمانی، خوپذیر است نفس انسانی. کت سیگریتی که یک چند وقت شیشتی خود به خود سیگریتی میشی. کت بیدین میشی. واحذر صدیقک الا الامین. میگه از دوستی که داری از او هم بترس، تنها از او دور نترس که او امانتکار است. خی امین کی است؟ عمر رضی الله عنه ولا امین الا من خشی الله. کسی که از الله نترسید او امانتکار نیست. واستشر الذین یخشون الله. مشوره هم که میگیری از کی مشوره بگی؟ از کسی که از الله میترسن. از این خاطر میگه وقتی که شما اگر کدام وقت یک مریضی می داشته باشین پیش یک دکتری که از الله میترسن که از او مشوره کنین. یک دکتر از الله نمیترسه، برات میگه که هیچ نماز برو روزهش نگی. باز یگان تا هستی که آقا دکتر صاحب مرا گفتم. یگان تا مردم هاست باز عادت دارم. ما دیدیم مردم ها جوان ها را زیاد دیدیم یگان کار که میکنن باز همی استادا را تقسیم کردن. باز میگه والا من در یک مؤسسه خارجی میخوایم کار کنم. باز میگه والا اون مولوی صاحب کس بسیار نرم است، باز بریم از او پرسان کنیم. باز پیش از او میرم. فهمیدی؟ بسیاری وقتا او بچه کجا رفتی؟ نه والا ما باز یک مشوره رفتم. والا همیشه از ما مشوره میگرفتی، اینجا چرا که ما مشوره نکردی؟ نه والا استاد دیگه اینا عمر رضی الله عنه میگه که مشوره میکنی اینا. چرا او انسانی که فتوا میده خودم دا دوزخ میبرده تو را فتواهای غلط، مشوره غلط. ابو درداء رضی الله عنه چی میگفت؟ میگفت تمام التقوى ان يتقي الله العبد حتى يتقيه من مثقال ذره. تقوا هو است که انسان اینقدر خود از گناه نگاه کنه حتی از یک مثقال ذره هم اگر یک گناه باشه از او هم خود وقایه بکنه. به خاطر چی؟ چون خوف الله در قلب ازی هست. عن ابن عباس چی میگه؟ میگه الله متعال میگه که انما یخشى الله من عباده العلماء. سوره فاطر آیت 28. قال العلماء بالله الذين يخافونه. عالم به الله کسی است که از الله بترسه. او کسی که از الله نمیترسه او عالم نیست. سیس یک 4 کتاب خوانده لکن پیش الله او عالم حساب نمیشه. چرا؟ علمی که عمل نداشت تخلص چی میشه؟ ضالین مغضوب علیهم. مغضوب علیهم کی است؟ عالم است که عمل نداره، تقوا نداره، ترس نداره. میایم در بخش دیگهش که فواید خشیت چی هست. چی فایده داره که اگر ما خوف و ترس از الله داشته باشیم؟ این خشیت توحیدی از عدالت الله یک انسان میترسه. علما میگن که کسی که از الله میترسه فایدهش چی است؟ نتیجه چی است؟ این فوز به جنت و نجات از دوزخ، یعنی جنت حاصل میکنه و از دوزخ نجات پیدا میکنه. دلیلش چی است؟ دلیلش میگه در سوره قاف است که من خشی الرحمن بالغیب و جاء بقلب منیب ادخلوها بسلام. برش میگه داخل شو به سلامتی در جنت. سوره قاف
آیت 33 الی 35. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة و اجر کریم. این منفعت خشیت چی است؟ هم مغفرت است، الله گناهایت میبخشه، و هم اجر کریم میده. سوره یاسین آیت 11. دوم فایده چی است؟ میگه از فزع اکبر، یعنی او روز خطرناک، درد بسیار بزرگ است روز قیامت، از این نجات پیدا میکنه. فایده سومش چی است؟ میگه کسی که از الله میترسه محبت الله نصیب ازی میشه. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میگه که کفا بخشیت الله علما، اگر میخوای عالم شوی خشیت الله را در قلبت جای بده، تو عالم هستی. چهارم چی هست؟ سعادت دنیا و آخرت نصیب از انسان میشه. پنجم چی هست؟ خشیت قلبی دلیل هدایت قلبی هست. کسی که قلبش ترس داره معلوم بشه که قلبش الله هدایت کرده. کسی که احساس مسئولیت میکنه و از الله میترسه اینمی هدایت میشه. خشیت الله انسان از معصیت و گناه حفظ میکنه. ششمیش بین خوف خشیت ای چی فرق است؟ خوف که است علما میگن که خوف عام است، برای عموم مردم است، و خشیت که است مخصوص کی است؟ علما هست. کسی که عالم است و عارف است الله را خوب میشناسه. انما یخشى الله من عباده العلماء. دوم فرق بین خوف و خشیت چی است؟ میگه خشیت با درک عظمت ذات است. وقتی خشیت در قلب پیدا میشه که عظمت الله را قلب تو درک کنه، به عظمت و بزرگی خالق ایمان داشتی، باز در قلب خشیت پیدا میشه. اما خوف که از بسیاری وقت به خاطر خود ضعیفی انسان است. مثلا من ضعیف هستم میترسم. اما چه وقت خشیت در قلب انسان پیدا میشه؟ وقتی که عظمت خالق در قلب انسان خوب جای گرفت. از این خاطر میگه دیگه فرق سومی چی است؟ میگه خوف حرکت است و خشیت سکون است. چی معنی؟ مثلا میگه از یک جای میبینه از کو سیل میایه، یک کسی فرار میکنه از ترس، این خوف میگه. یک کسی دیگه در یک جای امن میشینه نمیگروزه، در یک جای امن قرار میگیره که هیچ سیل نبیایه. پس او کسی که میترسه و میگروزه او خوف داره. او کسی که عظمت الله را درک کرد برای او چی پیدا میشه؟ سکون و آرامش پیدا میشه. اینیا بودن فرق بین خشیت و خوف. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.